دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با آموزش یک ماندالای بسیار جذاب و زیبا که خیلی زود و راحت میتونی اون رو ببافی. فوق العاده زیبا هست این کار، در رنگ‌های مختلف ببافی یا اینکه تک رنگ ببافی. من این کار رو با کانوای غزل بیبی بافتم که یک کانوای کتان هستش. قلابم شماره 2.5 بوده. قطر حلقه ای رو که انتخاب کردم 30 سانتی متر هست، ولی کارم حدود 20 سانتی متر بوده که حالا که اتصال دادم حالت کشیدگی بیشتری پیدا کرده. بریم با هم دیگه این آموزش بسیار زیبا رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب یادتون نره و لطفاً ویدیوها رو فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافتمون ابتدا یک حلقه جادویی میزنید به هر روشی که میزنید و 3 زنجیره میزنیم به عنوان اولین پایه بلند. میایم درون حلقه شروع به بافت پایه بلند میکنیم. 11 تا پایه بلند دیگه میبافیم که با 3 تا زنجیره ابتدای رجمون روی هم بشه 12 تا پایه بلند. 12 تا پایه بلند رو که بافتیم نخ حلقه رو کامل میکشیم و میایم بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رج به این صورت و اینجا دیگه نخ رو کاتش میکنیم. میتونیم این نخ اضافه رو دوباره به این صورت برگردونیم داخل بافتمون تا یه گره اینجا ایجاد کنیم و با رنگ بعدی بافت رو ادامه میدیم. برای شروع رج دوم با رنگ بعدی از روی یکی از پایه ها یا همون جایی که پایه بست زدیم میتونید قلاب رو وارد کنید و نخ بگیرید و حالا اینجا 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. همونجا کنارش میام یک پایه بلند دیگه میبافم. 1 زنجیره برای فاصله میزنم و در ادامه میام روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافم به این صورت و 1 زنجیره میزنم. پایه بعد 2 تا پایه بلند میبافم، 1 زنجیره میام روی پایه بعدی یک پایه بلند. این الگو رو تا پایان رنج تکرار میکنیم. 1 زنجیره برای فاصله. این میشه شکل الگوی بافتمون. روی یک پایه 2 تا پایه بلند، 1 زنجیره، بعدی یک پایه بلند، 1 زنجیره و به همین صورت کامل میکنم. به این صورت رنج رو که به انتها رسوندم روی پایه آخر یک پایه بلند میبافم و بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رج و نخ رو اینجا دیگه کاتش میکنم به این صورت. پایان رج دوممون هست. این میشه شکل بافتمون. برای شروع رج سوم با رنگ بعدی که برای من سبز کم رنگ هست بافت رو شروع کنم. از روی یکی از پایه هایی که به صورت تک بافته شده بود قلاب رو وارد میکنیم و نخ میگیریم. 2 تا زنجیره میزنیم، قد ارتفاع کارم هست و دور همین پایه رو به صورت برجسته از رو قلاب رو به این شکل وارد میکنم و 3 پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم. 1 2 و 3 به این صورت همه رو با هم یکی میکنم، یک خوشه. 2 زنجیره میزنم. میام روی پایه بعد با 3 پایه بلند برجسته از رو که به صورت نیمه بافت میزنم، یک خوشه میبافم. همه رو یکی میکنم، یک خوشه، 2 زنجیره اون رو ادامه میدم. روی هر کدوم از پایه ها به صورت برجسته از رو 3 پایه بلند نیمه میبافیم، یکی میکنیم و یک خوشه میزنیم. میخوام 2 تا زنجیره برای فاصله. خب و در آخر رج ما 18 تا خوشه داریم و 18 تا فضای زنجیری و در آخر میایم بست میزنیم روی
اولین زنجیره‌ای که بعد از خوشه اول بافتیم. به این صورت و رج رو به پایان میرسونیم. نخ رو اینجا دیگه کاتش میکنیم. خب این میشه شکل بافتمون در پایان رج سوم. برای شروع رج چهارم با رنگ بعدی بافت رو شروع میکنیم. میایم یک گره در واقع حلقه روی قلاب میزنیم. از روی یکی از این خوشه هایی که داریم به صورت برجسته از رو قلاب رو وارد میکنیم، نخ میگیریم، یک پای کوتاه میبافیم و 2 زنجیره. میام روی پایه بعدی یعنی خوشه بعد یک پای بلند میبافم و یکی میکنم به این صورت و در ادامه 3 زنجیره میزنم. باز میام دور همین پایه که یک بار الان بافت زدم به صورت برجسته از رو یک پای بلند نیمه، دور خوشه بعد یک پای بلند نیمه برجسته از رو 3 تا نخ دارم. حالا همه رو یکی میکنم، یک خوشه، 2 زنجیره میزنم. توی این رج ما روی هر پایه 2 بار بافت انجام میدیم. یک بار دیگه میام دور همین پایه رو میگیرم، یک پای بلند برجسته از رو نیمه، دور خوشه بعدی یک پای بلند برجسته از روی نیمه دیگه، همه رو یکی میکنم، یک خوشه، 3 زنجیره برای فاصله و این الگو رو روی هر کدوم از پایه ها تکرارش میکنم. به این صورت یکی میکنم، 3 زنجیره دور همین پایه یک بار دیگه یک بلند برجسته از رو نیمه، دور پایه بعد یک پای بلند برجسته از رو نیمه، همه رو یکی میکنم و یک خوشه، 3 زنجیره. این الگو رو دور تا دور کارمون تکرار میکنم. به این صورت رج رو که به اتمام رسوندیم، در واقع روی آخر رج ببینید من روی این پایه یک بار بافت زدم، اینجا 3 تا زنجیره زدم، یک بار دیگه هم میام یک پای بلند برجسته از رو نیمه، دور پایه اول هم یک پای بلند برجسته از رو نیمه، همه رو با هم یکی میکنم و 3 زنجیره میزنم. ما ابتدای بافتمون یک پای کوتاه بافتیم، 2 زنجیره دیگه میام روی پایه روی زنجیره دوم یک پایه بست میزنم و به این صورت رج رو به پایان میرسونم. این میشه انتهای بافتمون در پایان رج چهارم. به این صورت برای شروع رج پنجم من با رنگ جدید صورتی کمرنگ بافت رو شروع میکنم. فرقی نمیکنه از کجا بافت رو شروع میکنید، از روی یکی از خوشه ها بافت قلاب رو وارد میکنیم، یک نخ میگیریم و 2 زنجیره میزنیم. حالا میام دور همین پایه رو میگیرم، در واقع دور خوشه رو به صورت برجسته از رو 3 پایه بلند نیمه میبافم، 1 2 و 3. همه رو با هم یکی میکنم، یک خوشه و 2 زنجیره میزنم. باز میام دور همین خوشه رو میگیرم به صورت برجسته از رو یک پای بلند نیمه میبافم، میام دور خوشه بعدی رو میگیرم، یک پای بلند برجسته از روی نیمه، همه رو با هم به این صورت یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم. باز میام دور همین پایه رو میگیرم با 3 پایه بلند برجسته از رو که به صورت نیمه بافته میشه، یک خوشه میبافم، همه رو یکی میکنم و 2 زنجیره میزنم. باز دور همین پایه یعنی 3 بار بافتم دور این خوشه رو به صورت برجسته از رو یک پای بلند نیمه، دور خوشه بعد یک پای بلند برجسته از رو نیمه، همه رو با هم یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم. ببینید این میشه شکل بافتم. تکرارش میکنم. باز میام دور همین پایه رو میگیرم با 3 تا پایه بلند برجسته از رو نیمه، این 2 و 3، همه رو یکی میکنم، یک خوشه میبافم، 2 زنجیره میزنم.
دور همین پایه رو میگیرم به صورت برجسته از رو نیمه، دور خوشه بعد یک پای بلند برجسته از رو نیمه، همه رو یکی میکنم، یک خوشه 2 زنجیره. این الگو رو باید دور تا دور کارمون تکرار کنیم. یک بار دیگه همینجا با 3 تا پای بلند نیمه یک خوشه میبافم، یکی میکنم 2 زنجیره. دور همین پایه رو میگیرم، یک پای بلند برجسته از رو نیمه، دور پایه بعد یک پای بلند برجسته از رو نیمه، یکی میکنم یک خوشه 2 زنجیره و این الگو رو به همین ترتیب تکرار میکنم. الان باید یک بار دیگه یک خوشه اینجا ببافم. روی هر پایه ما 3 بار در واقع بافت انجام میدیم و اون رو کامل میکنیم. در آخر رنج 2 تا زنجیره رو زدم، یک بار دیگه دور همین پایه که الان یک خوشه بافتم، یک بلند برجسته از رو نیمه. حالا باید بیام دور خوشه اول هم پایه هم اینجا بگیرم، روی پایه اول میخوام پشت این پایه بافت بگیرم، میام پشت بافتمون از این قسمت یک نخ میگیرم و یک پای بلند نیمه. حالا همه رو با هم به این شکل یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم، میام روی خوشه یک پایه بست میزنم. خب این میشه شکل بافتمون. اینجا دیگه نخ رو طبق الگو میایم کاتش میکنیم و به این شکل یک گره براش ایجاد میکنیم. این میشه پایان رج 5مون. خب برای شروع رج 6 من با رنگ شماره 1 بافت رو ادامه میدم. میام یک گره سر قلابم میزنم دور یکی از خوشه هایی که این وسط داریم. ببین اینا نه، این خوشه های 3 تایی. خب وارد میشم و یک پایه کوتاه میبافم به صورت برجسته از رو و حالا اینجا 1 2 3 4 زنجیره به عنوان یک پایه سوبل، 2 زنجیره برای فاصله و 3 بار نخ سر قلاب دور همین پایه یک پایه سوبل می بافم به صورت برجسته از رو. خب ادامه میدم بافت رو، 2 زنجیره میزنم. حالا میخوام دور این خوشه که بین 2 تا خوشه اصلی بافته شده بافت بزنم به صورت برجسته از پشت. نخ روی قلاب رو از پشت بافت وارد میکنم، باز به پشت میچرخونم و 3 تا پایه بلند نیمه میبافم به صورت برجسته از پشت. 1 2 و 3. حالا همه رو با هم به این صورت یکی میکنم، یک خوشه بافتم و 1 2 زنجیره میزنم. 3 بار نخ سر قلابم دارم و میام دور خوشه بعدی به صورت برجسته از رو یک پایه سوبل میبافم، 2 زنجیره میزنم، 3 بار نخ سر قلاب دور همین پایه رو میگیرم به صورت برجسته از رو یک پایه سوبل دیگه و 2 زنجیره میزنم. این الگو رو تکرارش میکنم. میام دور این خوشه‌ای که این وسط هست به صورت برجسته از پشت قلاب رو به این صورت وارد میکنم، نخ میگیرم و 3 پایه بلند نیمه میبافم. 1 2 و 3. همه رو با هم به این صورت یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم، 3 بار نخ سر قلاب دور خوشه بعدی به صورت 1 2 3 به صورت برجسته از رو یک پایه سوبل میبافم، 2 زنجیره میزنم، همونجا یک بار دیگه تکرارش میکنم و 2 زنجیره میزنم. این الگو رو باید دوستان دور تا دور کار تکرار کنیم. الان باید بیایم روی این خوشه‌ای که اینجا داریم به صورت برجسته از پشت 3 تا پایه بلند میبافیم نیمه به این صورت
همه رو یکی میکنیم و یک خوشه. دوباره 2 تا زنجیره میزنم، 3 بار نخ سر قلاب دارم، دور خوشه بعدی که وسط خوشه ها هست یک پایه سوبل میبافم، 2 زنجیره میزنم، همونجا یک بار دیگه تکرارش میکنم، یک پایه سوبل دیگه، 2 زنجیره و به همین صورت این الگو رو دور تا دور کارم کامل میکنم. رج رو که به آخر رسوندیم، ابتدای رجمون یک کوتاه 4 تا زنجیره، روی زنجیره 4م میایم بست میزنیم، اون 2 تا زنجیره هم که برای فاصله بود. خب و به این ترتیب این رج رو به اتمام میرسونیم. به این صورت ادامه میدیم. خب این میشه شکل بافتمون در پایان رج 6. برای شروع رج 7 بافتمون رو شروع میکنیم با رنگ شماره 2 که سبز پررنگ تر بود. بافت رو از فضای 2 زنجیره‌ای بین این 2 تا پایه سوبلی که بافته بودیم شروع میکنیم. خب قلاب رو وارد میکنیم و نخ میگیریم به این صورت و 2 تا زنجیره میزنم، میام از گوشه بافت شروع میکنم با 3 بار نخ گرفتن، 1 2 و 3 یک پایه پفی میبافم و با 1 زنجیره اون رو میبندم، 2 زنجیره دیگه هم برای فاصله، یعنی 3 تا زنجیره زدم، همونجا یک بار دیگه تکرار میکنم با 3 بار نخ گرفتن، یک پایه پفی میبافم و 3 زنجیره برای فاصله میزنم، یک بار دیگه تکرارش میکنم همونجا. عذر میخوام. با 3 بار نخ گرفتن، یک پایه پفی و 1 زنجیره اون رو میبندم. من الان اینجا 3 تا پایه پفی بافتم، حالا 1 2 3 4 زنجیره میزنم که با اون یه دونه زنجیره رو هم میشه 5 تا زنجیره و ادامه میدم، میام توی این فضاها رها میشه، توی فضای 2 زنجیره بین سوبل ها بافت میزنیم. خب توی این فضا تکرار میکنم با 3 بار نخ گرفتن، به این صورت یک پایه پفی میبافم و 3 زنجیره میزنم، 2 بار دیگه تکرارش میکنم با 3 بار نخ گرفتن، یک پایه پفی، 3 زنجیره، همینجا یک بار دیگه تکرار میکنم. پس با فقط در فضای 2 زنجیره بین سوبل ها بافته میشه و 5 تا زنجیره در کل میزنم، میام توی فضای 2 زنجیره بین سوبل ها این الگو رو دور تا دور تکرارش میکنم. خب من رج رو به اتمام رسوندم، اومدم بست زدم روی پفی اول و نخ رو کاتش کردم. برای شروع رج 8 با رنگ سبز کمرنگ که رنگ شماره 3 برای من بود، بافت رو شروع میکنیم. از یکی از این فضاهای 5 زنجیره‌ای قلاب رو وارد میکنیم و نخ میگیریم، 3 زنجیره میزنیم به عنوان اولین پایه بلند و همونجا 4 تا پایه بلند دیگه میبافم که با 3 تا زنجیره شروع رجم روی هم بشه 5 تا پایه بلند به این صورت. 5 تا پایه بلند حساب شد برام و در ادامه حالا میام در اولین فضای 2 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم و 3 زنجیره میزنم، خوشه رها میشه، در فضای 2 زنجیره‌ای بعد یک پایه کوتاه میبافم و میام درون فضای 5 زنجیره‌ای بافت رو تکرار میکنم، 5 تا پایه بلند توی این فضا میبافم و دیگه الگو همین است، اون رو تکرارش میکنم. در فضای 2 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، فضای 2 زنجیره‌ای بعد یک پایه کوتاه، در فضای 5 زنجیره‌ای الگو رو تکرار میکنم، 5 تا پایه بلند میبافم
4 و 5. در فضای 2 زنجیره یک کوتاه، 3 زنجیره، فضای 2 زنجیره بعد هم یک پایه کوتاه میبافم. این میشه شکل بافتمون که دور تا دور اون رو کامل میکنم. برای شروع رج نهم با رنگ شماره 4 بافت رو ادامه میدیم. بافتمون از روی یکی از این دسته ها، از روی اولین پایه بلندش شروع به بافت میکنیم. یک حلقه روی قلاب داریم. میخوام پایه بلند ایستاده شروع رج ببافم، ولی به صورت برجسته از زیر. از روی اولین پایه بلند یکی از دسته ها قلاب رو وارد میکنم و یک پایه بلند برجسته از پشت میبافم و یک زنجیره میزنم. اون رو ادامه میدم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از پشت، یک زنجیره. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از پشت، یک زنجیره و پایه بعد یک پایه بلند برجسته از پشت. به همین ترتیب 5 مرتبه اون رو تکرار کردم به این شکل و در ادامه یک زنجیره میزنم. وارد فضای 3 زنجیره‌ای میشم با 2 تا پایه بلند نیمه، یک خوشه میبافم، یک زنجیره میزنم. ادامه میدم روی دسته بعدی. از روی اولین پایه بلند یک پایه بلند برجسته از پشت، یک زنجیره. این الگو رو ادامه میدم. 5 تا پایه داریم، پس 5 تا پایه بلند برجسته از پشت میبافیم که بینشون یک زنجیره فاصله میدم و الگو رو تکرارش میکنم. بعد از پایه آخر یک زنجیره میزنم و درون فضای 3 زنجیره‌ای با 2 تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم، یک زنجیره میزنم و به این صورت این الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. برای شروع رج دهم و رج پایانی بافتمون میایم بافت رو دوباره از روی یکی از این دسته های 5 تایی شروع میکنیم و روی اولین پایه یک پایه کوتاه میبافم. در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه کوتاه، روی پایه بعد یک پایه کوتاه، در فضای بعدی هم یک پایه کوتاه میبافم و میام روی پایه سوم هم یک پایه کوتاه. حالا اینجا 2 تا زنجیره میزنم، میام روی همین پایه یک پایه کوتاه میبافم و در فضای بعد یک کوتاه، روی پایه یک پایه کوتاه، فضای بعد یک پایه کوتاه، روی پایه آخر هم یک پایه کوتاه میبافم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا پایه کوتاه بافتم. 1 2 3 4 5 تا این سمت هست، 5 تا سمت دیگه. بعد از کوتاه این قسمت دیگه توی این فضای زنجیره‌ای من بافت نمیزنم. میام دور خوشه رو میگیرم به صورت برجسته از رو، یک پایه کوتاه میبافم. این فضا رو رها میکنم. از روی پایه بعد شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. 1 2 3 4 و 5. روی سومین پایه بلند 2 زنجیره میزنم، همونجا یک پایه کوتاه دیگه میبافم و ادامه میدم بافت رو. از فضای بعد روی هر پایه و هر فضا یک پایه کوتاه میبافم. در واقع 5 تا پایه کوتاه هم این سمت بافتم. دور پایه خوشه در واقع یک پایه کوتاه برجسته از رو میبافم و الگوی بافت رو به همین ترتیب ادامه میدم و بافت رو کاملش میکنم به این صورت. 2 زنجیره همونجا، یک پایه کوتاه، فضای بعد یک کوتاه، روی پایه یک پایه کوتاه و به همین صورت دور خوشه یک کوتاه برجسته از رو و به این ترتیب این الگو رو به اتمام میرسونم. خب بعد از اینکه کارمون رو کامل به اتمام رسوندیم، اندازه کار من قطرش حدود 20 سانتی متر شده و میخوام اون رو روی دیریم کچر بذارم. دیریم کچرم قطرش حدود 30 سانتی متر هستش. بهتر هست همیشه
قطر دریم کچرمون از خود سایز ماندالامون بزرگتر باشه تا بتونیم موقعی که اون رو نصبش میکنیم البته کشیده داشته باشه، در واقع ایستایی خوبی بهش بده. خب برای اتصالش من اومدم تعدادی نخ رو بریدم و درون هر کدوم از این فضاهای زنجیره‌ای نخ رو وارد میکنم و به این صورت میام. خب به این صورت ما گره میزنیم کارمون رو و در ادامه میایم ابتدا بالا پایین و چپ و راست کار رو اتصالش رو میدیم و بعد بقیه جاها رو اتصال میدیم. خب به این صورت این کار بسیار زیبا رو به اتمام رسوندم. امیدوارم که از این آموزش هم لذت کافی رو برده باشید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.